برای بافت پشت سر، حالا اولین موردی که هست اینه که آیا من الان میتونم کاری روی این سر انجام بدم؟ خیر. شما الان نمیتونید موادگذاری خوبی داشته باشید و نه میتونید بافت بزنید. شما اولین کاری که میکنید اینه که به مشتریتون میگید به صورت کاملا برعکس، حالا روی یک صندلی یا روی یک تخت یا روی یک، حالا هر جایی که خودش راحته قرار بگیره. آیا مشتری من میتونه سرش رو به سمت جلو خم کنه؟ خیر. اینجوری شما اون تسلطی که باید داشته باشید رو ندارید. پس حتما و 100% مشتری شما باید صورتش رو برعکس، یعنی صورتش به سمت زمین باشه که شما به پشت سرش تسلط کامل داشته باشید. حالا من سرمانکنم رو تا جایی که میتونم سرش رو برعکس میکنم تا بریم با هم بقیه مراحل رو ببینیم. خب ببینید دخترا، من سر سرمانکنم رو کاملا برگردوندم به سمت پشت، یعنی تا جایی که جا داشت سرش رو آوردم پایین. یعنی مشتری شما هم باید به همین حالت قرار بگیره که شما کاملا مسلط باشید روی پشت سرش. و بعد مواد گذاری کردم. مواد گذاری رو قبلا بهتون توضیح دادم و ویدیوهاش رو، حالا لینکاش رو تو دیسکریپشن مجدد میذارم. توی ویدیوی قبلی هم که بافت بالای سر رو انجام دادم کامل لینک ویدیوهای مواد گذاری رو گذاشتم، اما توی این ویدیو هم من براتون تو دیسکریپشن مجدد میذارم که اگر احیانا نمیدونید کدوم ویدیو هاست بهش سر بزنید. نکته خاصی نداره دخترا این مواد گذاری، فقط تنها نکتهش اینه که شما باید یادتون باشه به سمت خواب بافت باید این مواد گذاری رو انجام بدید. یعنی ببینید الان من به سمت بالا دارم موهام رو شونه میکشم. تمام لایه‌های داخلی رو هم مواد گذاری کردم و به سمت بالا دارم شونه کشی میکنم. حالا میخوام برم سراغ بافت. ببینید یک خط صاف که همون لایه اولم میشه من از پایین جدا میکنم و با دستم مرتب میکنم و به 3 قسمت تقسیمش میکنم. حالا میخوایم بریم سراغ بافت. ما چون داریم برعکس این بافت رو انجام میدیم میخوام بهتون آموزشش رو بدم. خب پس من دسته اول از چپ رو میارم زیر بافت، دوباره دسته اول از راست زیر. فقط یادتون باشه بافت به سمت این خط تقسیم یا این خط تقسیم کشیده نشه و کاملا سعی کنید که وسط این تقسیم بندیتون بافتتون رو بزنید. خب من بعد از اینکه یه گره زدم دوباره یک لایه جدا میکنم، میارم داخل بافت، دستم رو محکم نگه میدارم، میام طرف مقابل. دوباره دستم رو جدا میکنم، ببینید به همین ترتیب فقط میزان جلو اومدن این شونه توی هر لایه یا جدا کردن لایه هام باید طوری باشه که بافت من کاملا وسط این تقسیم بندیم قرار بگیره. ببینید من چون قبلا خوب مواد گذاری کردم و خوب شونه کشی کردم لایه هام کاملا تمیز و مرتبه. حالا اگر شما که یک مقدار حالا ممکنه توی شونه کشی سختتون باشه یا شونه کشی هاتون مرتب نبود، حتما حین بافت شونه کشی انجام بدین که این لایه ها مرتب بشه. ببینید و چون اینجا من یک مقدار حجم موی زیادی دارم بچه‌ها، دارم از شونه‌ای که انتهاش پلاستیکی استفاده میکنم، چون این شونه هر چقدر که میاد بالاتر این انتهاش پهن‌تر میشه. من توی جدا کردن لایه ها یک مقدار کارم راحت تره. یادتون باشه هر چقدر میاد بالا پهنای لایه هاتون بیشتر میشه. این اولین نکته. و لایه هاتون متناسب با سایز گره هاتون هی باید پهن‌تر بشه که شیب پیدا نکنه موهایی که دارید برمیدارید.
حالا ببینید من اینجا یه شونه هم میکشم. نگاه کنید. همونطوری که بهتون گفتم شونه رو عمقی میبرم داخل بافت و خارجش میکنم. ببینید اینجا دوباره من میخوام شونه بکشم. نگاه کنید این لایه رو. شونه رو میبرم و خارج میکنم. ببینید دخترها زمانی که به این لایه های آخر رسیدیم کاملا لایه‌ام رو مرتب میکنم. یه شونه کشی عمقی توی موهام میبرم. نصف موها رو از این سمت میگیرم توی دستم رو محکم میکشم و اون مقداری از موها که مونده از این سمت ببینید دخترها جمعش میکنم مرتب و به بافتم اضافه میکنم. کامل. خب ببینید دخترها زمانی که من تا آخرین تار رو بافتم و دیگه موی آزاد نبود پشت سرم بافت ستاییمو میام بالا و حالا یه چند تا گره میزنم که این باز نشه و میام اینجا از کش چهلگیس کمک میگیرم. موی پشت سری رو اینجا همین نوک با کش چهلگیس میبندم. دلیلش هم اینه که وقتی دوتا مو رو با هم یکی میکنم این مو باز نشه. حالا شروع میکنم این موها رو باز کردم. ببینید به این حالت یه مقدارم روشو شونه میکشم که اگر وز یا حالا هر چیز داره برطرف بشه و کارم تمیز بشه. کامل نگه میدارم بالای مو رو موقع برس کشی که بافتم خراب نشه. خب ببینید دخترها الان من بافت پایینم و بافت پشت سرم فیکسه. حالا میام سراغ بافت جلو و شروع میکنم این بافت رو باز کردن. تا کجا؟ تا یکی دو تا گره مونده به آخرش برسه و بخواد حالا به بافتام تأثیری بذاره و بافتام رو باز بکنه. فقط چون قصدم اینه که این موها رو با هم یکی بکنم. حالا میام اون 3 تا دسته موهای مشتری رو به هر کدوم از این دسته های بافتم میدم و دوباره همون بافت ستایی رو این بار با این موها با هم تکرار میکنم. یه نکته هم حالا من اینجا بهتون بگم برای بهتر شدن کارتون و به عنوان یک پیشنهاد دخترها سعی کنید اینجاها رو یعنی این قسمت‌های بالای سر رو خیلی به موهای مشتری فشار نیارید، چون این مو به سمت بالا این مو به سمت پایین اینجا میخواد با هم یکیشه باعث اذیت مشتری نشه. حالا من تا انتها این مو رو بافت ستایی ساده میزنم تا نوک چون نمیخوام کش ببندم. خب حالا ببینید دخترها موقع گوجه کردنه و ما میخوایم کار گوجه کردن رو شروع کنیم. برای گوجه کردن یه نکته بهتون بگم. شما باید از چی استفاده کنید؟ از این سنجاقای شینیون. سنجاق شینیونتون حالا من از این سمت نشون بدم. ببینید از اینایی باشه که سرش به این شکل از این دایره ها داره. اگه سرش چیز باشه خیلی سر مشتری رو اذیت میکنه. پس خیلی به این نکته حواستون باشه. حالا من 3 تا از این سنجاقا احتیاج دارم. توی هر نیم دایره‌ای که درست میکنم باید یه سنجاق بزنم وگرنه بلند میشه. الان ببینید من همینجا پیچوندمش سمت گوش. خب اول گلمه یه سنجاق میزنم. دهنه سنجاقم رو باز میکنم توی یکی از گندمی های بافت و توی بافت کف سری فشارش میدم به سمت داخل. هل میدم کامل بره تو. دوباره
بافتم رو میپیچونم، میام طرف مقابل روبروی کارم، دقیقاً همون جایی که سنجاق زدم روبروش یه سنجاق دیگه میزنم. خصوصاً دخترها اول کار، چون اول کار حجم موها زیاده، احتمال اینکه فشار بده و بخواد بپره بیرون هست. بعد که دیگه حجم مو کم شد اینو میچرخونم، میبرم زیر. این ادامش چون خیلی جلوه قشنگی نداره، روی کار نگه نداری، ببرید زیر. اصل کار ما همون حجم زیاد موهامونه. میبرم زیر و یک سنجاق هم من توی جهت مخالف، ببینید، به اون بافت زیری میزنم، به اون بافت ظریفم. پس من با 3 تا سنجاق گوجم رو درست کردم. حالا بریم که با هم این نتیجه رو ببینیم. ببینید دخترها، این از پشت کار. حالا من توی این بافت از کش استفاده کردم چون خیلی احساس میکنم کار رو محکم‌تر میکنه. این بافت گوجه‌ای بافت با ماندگاری بالا نیستش، پس خیلی خودتون رو درگیر ماندگاریش نکنید. ما از کش استفاده کردیم، هیچ ایرادی نداره، چون مشتری قطعاً تا 1-2 روز نهایتاً بیشتر این بافت نگه نمیداره، حتی 1-2 روز هم شاید نتونه به خاطر این گوجه ها نگهش داره. و این بافت کاملاً تزیینیه. این از بافت پشت سرمون، ببینید کاملاً مرتب، و این از کناره های سر و این هم از 2 تا هلندی جلوی سر. خب امیدوارم که دختر این بافت رو دوست داشته باشید، این آموزش رو دوست داشته باشید. سعی میکنم از این به بعد آموزش ها دقیقاً مثل همین، حالا هر چند توی 2 تا ویدیو اما کامل باشه. اگر هر سوالی دارید توی کامنت ها از من بپرسید، و اینکه یادتون نره گروه تلگرامیمون رو حتما دنبال کنید، اونجا ایده هاتون رو با ما به اشتراک بذارید. برای خیلی هاش ویدیو ضبط میکنم، و اینکه میتونید حتی خیلی از سوالاتتون رو اونجا از من یا از بقیه بچه‌ها بپرسید. مرسی از اینکه تا انتهای این ویدیو همراه هم بودید. مرسی از نگاه زیباتون.